شک نکن میره تو لیست غذایی که هفته‌ای چند بار درستش میکنی. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد پیاز رو خلالی خرد کنید. با روغن تفت بدید تا سبک و طلایی بشه. 3 عدد سیب زمینی رو خلالی خرد کنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید بریزید و سرخ کنید. 6 عدد قارچ رو خرد کنید. توی تابه تفت بدید. داخل یک کاسه 3 عدد تخم مرغ رو بشکنید. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری نمک، پودر سیر، آبیشن و پاپریکا، نصف فنجون شیر اضافه و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. حدود 4 قاشق غذاخوری پنیر پیتزا، همه موادی که سرخ کردید رو بریزید و هم بزنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید بریزید. پخش کنید. با حرارت کم اجازه بدید بپزه. بعد برگردونید تا طرف دیگه‌اش هم برشته بشه. کمی جعفری خرد شده روش بریزید. با اینکه مواد و ظاهرش خیلی ساده است، اما از پیتزا هم خوشمزه تره. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.